آیا میخواهید در رابطه با اجزای کلام معلومات پیدا بکنید؟ آیا میخواهید بدانید که اجزای کلام به چند سیستم تقسیم شده است؟ پس تا آخر ویدیو با ما همراه بمانید. سلام دوستان عزیز، امید که جور صحتمند باشین، از صحت کامل برخوردار باشین. خوش آمدین به من محمد دانشیار به یک از مجموعه دیگر از گرامر سطح متوسط. خب دوستان عزیز، درس امروز ما در رابطه با parts of speech هست. می‌بینید که parts of speech چی هست. Most of the words which makes our sentences called parts of speech. بیشترین کلماتی که سازنده جملات ما هستند او را ما به نام parts of speech می‌کنیم. How many parts of speech do we have in English? There are 9 parts of speech in English language. ما در زبان انگلیسی 9 تا parts of speech داریم که شامل noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction or interjection و article می باشد که در بسیاری کتاب ها article شامل نمی باشد. و so parts of speech mainly according to the system it is divided into two systems that we have. Number one, we're going to have the open system, and number two, we're going to have the closed system. What is the open system? So دوستان عزیز، گفتیم که اوپن سیستم، ما اوپن سیستم داریم عبارت از یک سیستمی هست که با خود هر نوع تغییرات میتونیم ما در این سیستم بیاوریم. یعنی میتونیم در این سیستم ما تغییرات و چینجز بیاریم، اما در کلوز سیستم ما نمیتونیم چینجز بیاریم. به این مفهوم است که ما در این 4 دانه بخش یا اجزای کلام که هست ما میتونیم چینجز یا تغییرات بیاریم، اما باید یاد داشته باشین که در بقیه‌اش ما نمیتونیم بیاریم چینجز یا تغییرات. وقتی که میگم در اوپن سیستم ما شامل 4 بخش است که عبارت از noun, verb, adjective و همچنان شامل adverb می باشد. noun عبارت از اسم است، verb عبارت از فعل هست، adjective عبارت از صفت و همچنان adverb شامل قید می باشد. ببینید دوستان عزیز، ما وقتی که میگیم در این سیستم ما تغییرات آوردن میتونیم. ببینیم چگونه. مثلا پیش یک مثلا در noun، مثلا مارکر خودش یک اسم هست. در اسم وقتی که مفرد باشه میگیم مارکر. پس آیا ما گفتم میتونیم مارکرز؟ بله، البته که میتونیم. پس این چی میشه جمعش؟ مارکرز. پس این یک چی هست؟ این یک اوپن سیستم است که در این سیستم ما تغییرات آورده میدونیم. مثلا در خود نام، مثلا اگر دیگر مثال بگیم، مثلا بوک است، شکل جمعش میشه بوکس. پس لحاظ در اینجا فعل چی گرفت؟ اس گرفت. یا مثلا واچ، ساعت داریم، شکل جمعش میشه واچز. یعنی در اخیر خود اس اضافه گرفت، یعنی اس اضافه شد، یعنی اس تغییرات آمد. اما در این سیستم که است ما نمیتونیم تغییرات یعنی ایجاد بکنیم. و همین قسم ما میگیم فعل یا ورب داریم. در ورب همچنان ما میتونیم تغییرات بیاریم. مثلا teach در زمان حال ساده چی میگیره؟ teaches اس اضافه میشه. یا studied میشه. یا مثلا ما میگیم که walk چی میشه؟ walks شده میتونه. و همین قسم ما adjective صفت داریم. در صفت همچنان مثلا tall هست، چی شده میتونه؟ taller میشه. یا مثلا short داریم، چی میشه؟ shortest میشه. دیگه ما توانستیم تغییرات ایجاد بکنیم. در adverb در قید، مثلا در قید ما همچنان fast داریم، چی میشه؟ faster میشه. یا مثلا در اخیرشان ly میگیرن، یعنی در قید هم ما همچنان میتونیم چی اضافه بکنیم؟ تغییرات بیاریم. اما ببینیم در کلوز سیستم چگونه است. کلوز سیستم عبارت از یک سیستمی هست که ما در این تغییرات آورده نمیتونیم، ما در این تغییرات ایجاد کردن نمیتونیم. مثلا شامل پروناون هست، شامل کنجنکشن، پرپوزیشن و غیره می باشه. ببینید دوستان عزیز، ما نمیتونیم در پرپوزیشن تغییرات بیاریم. مثلا ان هست، بگیم انس میشه، اس یا ایس یا مثلا ایدی گرفتن نمیتونم. و همین قسم مثلا در کنجنکشن داریم یا مثلا واو، اینها که نمیتونه در اخیر خود بگیم نمیشه، مثلا بگیم واوز یا غلط هست نمیشه. مثلا ما در پروناون ها داریم، در پروناون ها مثلا آی هست، اینها با خود چیزی نمیگیرن. مثلا بگیم آر یا قسم دیگر، یعنی در این سیستم ما هیچ گونه تغییرات وارد کرده نمیتونیم. یا مثلا همچنان چیزی که ما در کنجنکشن هم ما تغییرات آورده نمیتونیم. مثلا اور هست، اور بگیم اورز، این غلط میشه. مثلا بگیم بات یا مثلا بگیم باتس میشه، این غلط هست، این شده نمیتونم. و همین قسم ما در آرتیکل همچنان نمیتونیم. یک نوع آرتیکل هست، بگیم در اخیرش اس بتیم یک چیزی اضافه بکنیم امکان نداره. و همین قسم در ان داریم، در اینها هم ما نمیتونیم تغییرات ایجاد بکنیم. مثلا ان هست، بگیم انس میشه، نمیشه، یعنی غلط هست. پس ما در کل
پارتس اف اسپیچ ما با دو بخش تقسیم میشه، یک اوپن سیستم، کلوز سیستم. اوپن سیستم ما در این سیستم ما تغییرات آورده میتونستیم که شامل 4 بخش بود، نان، ورب، ادجکتیو، ادورب. و همین قسم کلوز سیستم ما شامل 5 بخش بود که عبارتند از پروناون، کانجنکشن، پرپوزیشن، آرتیکل و همچنین اینترجکشن می باشد. تشکر از توجهتان. Thanks for watching.